أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خلیفه که پروردگار عالم دزی آیه بسیار بلند و آیه بسیار پرمغز هم درباره سرآغاز انسان گفتگو کد ملائکه و ما که موضوع را که انتخاب کردم در این چند روزه ها درباره خودی امی انسان است که در نظر از ما گمشده اصلی انسان است. اگر انسان ها گمشده خود را پیدا کنه، انسان ها گمشده اصلی از خود، یعنی وجود از خود را پیدا کنه، مطالب کسته و مسائل ریشی آسان میشه، مشکلات دنیا آسان میشه و میتونه انسان در صراط مستقیم قرار بگیره، میتونه انسان در پټری سعادت خود را برسنده، نزوبات به سفر خود را جاری بیله تا بوره به طرف کمال الهی و تقرب پروردگار عالم. از من نکته‌ای که متاسفانه امروز در منی معاشره ازمو منی سوسایتی ازمو طرفشی مردم توجه نمیده و او امی مسئله خودشناسی است که ما امی چند لینک را که امینجی ویدیو را که جور منم باز ایره در منی یوتیوب چینل خو که میدم باز امو لینک شد خالی در منی بعضی گروپ که میدم اونجی قوم پرستا بسیار واوی لایش برمشه الان که ما نه اونجی گو توهین کدوم نه گو بد گپ زدم، فقط امده که بایی تو انسان کی استی، تو انسان از کجا آمده، تو انسان برای چی آمده. امی مطالبی بسیار اهم که اورم بسیار سرسری و در مطالبی که آسان باشه و سلیس ما برای بیان کردم، لیکن متاسفانه بسیار بد لگیده. در حال که اگر گو روز ما شونه درباره قوم دوستی و قوم پرستی هم گپ بزنم، لذا خودشناسی در مقابل قوم دوستی نیست. خودشناسی انسان خود رو بشناسه در مقابل یک قوم و ملت نیه، بلکه قوم پرستی رو وقتی که ما مایم کندیم منم یا قوم پرستی رو که میخوایم درو بگم که صحیح نیه، چون این یک انتها پسندانه سوچ است. همونطور که انتها پسندانه سوچ در سلسله مذهب اگر باشه، مثل طالبان، مثل داعش، مثل جبهت النصره و غیره و غیره، این مو قبول نداره چی در منی مذهب باشه چی در منی قوم پرستی باشه. مو باید این متوجه شونی که او اقدارهای انسانی که اسلام برش تاکید کرده اونها را مو باید اداپت کنی و اونها را مو باید اختیار کنی، اونها را باید مطرف شی توجه کنی. لذا ما امروز چون که من گفته نیم گنٹه باید برادران ادلیت والا گفته که مطالب بیان کنم، ما خب امروز باقاعده مخصوص از خانه مادم در دیگه جای که نیت از ما بند نشنه اونجا ما مادم که با این مطالب را گوش بگم، لیکن خب برادران چون امر کده مجبورم که ما مختصر مطالب عرض کنم. مطالبی که امروز میخوایم بیان کنم درباره چند اشاره میدم درباره موانع و رکاوٹ هایی که انسان نمونه، انسان نمیخواه که خود بشناسه. یعنی بعضی از رکاوٹ ها در منی زندگی انسان مایه که نمیله انسان خود بشناسه، نمیله انسان خود در حقیقت حقیقی خوره، اما شناخت حقیقی از خود برسه، او رو ما میخوایم بیان کنم. لذا در منی سوسایتی ازمو و شما نباید سطحی نگاه کنی موضوع را، سطحی نگاه کنی نسبت به ذات از خود، نسبت به وجودی از خود. مسئله را ایتر خیال نکنی که تلقی شده، حل شده، تلقی شده، یعنی حل شده تلقی کنی. نه، مسئله حل نیه. مسئله انسان شناسی، مسئله خودشناسی حل نیست. وقتی انسان اگر این مسئله را آسان گرفت که ما خود شناختم، ما عزراییم، ما پنجابیم، ما فل افغانم، ما فلانم، ما فلانم و طرفی امزو شناختی حقیقی از خود توجه نکرد، خود بس اتوماتیکلی نتیجه چی میشه که از عیبه ها از نقایص خود مبرا کنه، یعنی مبرا خیال کنه، بگم من از ما چی عیب نیست، من از ما چی
ضعف نیست، منیز ما خامی نیست، منیز ما کمی کیست نیست. یک خوشبینانه نگاه منیز خود کیست این شخص توغ منه که واقعا خطرناک است در نظر از ما و در نظر علم عرفان و در نظر اونایی که طرف انسان شناسی توجه دلاو منه که باید طرفش توجه مو کنی. لذا وقتی که اگر مو در مرحله اول اگر آسان توخ کردی یعنی ذات از خود خوره شناخت از خود خوره آسان گرفتی ایزی گرفتی دیده اگو کس ٹینشن کی ریش ما ایزی میگره در مسائل ٹینشنی خانگی باید مگه ایزی باید بگره خود خوره. لیکن در مسئله انسان شناسی که ما کیستم ما چرا در این دنیا هم دو ما برای چیزم دو ما در کجا مورم اینجی واقعا باید آسان نگره خود خور انسان ها باید مسئله را امیتر سهلنگاری نکنه باید سرسری نکست نگاه نکنه. لذا از ایبه های خو مو دزی طریقه بی خبر مشنی مو از این طریقه از ایبه های خو کسته بی خبر مشی و امی شناختی درست وقتی که ما از ایبه های خو خبر نبودم ما از خو خبر کسته نبودم ما یک قسم منیز خود خو یک احساس بی‌نیازی منم ما میگم که ما مستغنا هستم ما غنی هستم ما نیاز ندارم که ما خود خو کسته بشناسم و امی بی‌نیازی امی که ما از ایبه های خبر نشتم ما از ضعف های خبر نشتم ما از اساسی چیز که ما خود نفهمم این سبب مشته که انسان امرای سعادت را برای خو بند مونه دروازه سعادت را بند مونه دروازه کمال را که باید برسه بند مونه حتی در پټری کمال که باید سفر کنه در اونجی خود نمیتونه برسندنه و واقعا آدم منی سوشال میدیا میگرنه آدم منی افرادهایی که زندگیشی دمزی مسائل دنیوی تیر شد مسائل رنگارنگی دنیا تیر شد و طرف از خود توجه نداد باور کن وقتی که یک مسئله حقیقتانه یک مسئله فکت را که بریشی بیان کنی باور کن مسخره مونه پسخان میزنه مزاق شی مایا این چرا چون که یه زول سطحی نگاه کد خود خوره یه زول سهلنگاری کده و یه زول خود خوره تک انداخته مگه کرکی عبدالله خود انداخت و از ایبه های خود کسته خود خوره طرف توجه کسته نکد باید از زنی من دامن همت را باید بست باید دامن کمر همت را باید بست یعنی مو کمر همت را باید بسته کنیم و تصمیم بگیریم اراده کنیم که ما باید برای خودشناسی از خود خو باید جدی واردی میدان شنم جدی واردی از این مسئله شنم و طرفش ما توجه کنم امزو خاطر وقتی که مو شناختی حقیقی کی نداره وقتی که مو بنیادهای حقیقی از مو رست نمیشه وقتی که مو خود خور نمیشناسی وقتی که ما برها گفتم ایدئولوژی از مو صحیح نمیشه ورلد ویو از مو صحیح نمیشه جهان بینی توحیدی از مو صحیح نمیشه باور کن هزارها ما تکرار منم هزارها مجالس مو گوش منی هزارها جشن کست مو گوش میشنی هزارها برنامه ها مانند ازی که است خدا نخواسته شونه مو بازم تسمس نشنی از برنامه برشنی مو منی مو چنجینگ نه چرا چون که ما ابتدا خود نشناختم وقتی که این برنامه ها درست میشه برنامه ها جور میشه وقتی که مجالس ها درست میشه اولین بنیادی ترین چیزی امیه که ما باید کمر همت را بسته کنم و ما تصمیم بگیرم جدی که ما طرف خدا باید برم ما طرف ازی برم که ما خود بشناسم این چی مسئله میشه که ما یک آدم میگه که قبلا هم گفتم ما آدرس تو ما پنجابی شده نمیتونم پنجابی آدرس شده نمیتونم پورا زندگی آمی قومیت ممنه نه زنی من این اصلا یک مسخره و یک گبی بسیار ریزه است اصلا پای و اساس نداره مو شما عمدی برای ازی که تقربی پروردگار عالم را حاصل کنی و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون که مود معرفت پروردگار عالم برسی مود عبادت پروردگار عالم برسی. لذا انسان ها در غفلت مبتلا میشه نسبت به این موضوع ما میخوایم اهمیت از این موضوع امروز کم ذره مقدمتا بگم انسان نمیتونه واقعا توجه کنی جمله را انسان نمیتونه با اغفال از خود خو و با اغفال دیگران واقعیت چینج کنه ما خود در غفلت بیدازم که ما از راستم شناخت حقیقی از ما ازرای شناخت حقیقی از ما پنجابی شناخت حقیقی از ما قنداری شناخت حقیقی از ما بلتی شناخت حقیقی از ما فلان است و او شناختی اصلی که واقعا روح انسان مربوط به روح انسان مربوط مشنه به خلیفت الله انسان مربوط مشه به اشرف المخلوقاتی انسان مربوط مشه به و نفخت فیه من روحی کس مربوط مشه او را چنج نمیتونه ای اغفال از خود خود دیگراره ما دیگراره کس بگم تو یک گازره هستی تو پنجابی هستی تو افغان هستی تو فلان هستی
از او واقعیتی که او هست پروردگار علم شمار خلق کرده از او چیز نمیتونه و امزی خاطر بسیاری از افرادها رو مؤمن کرنی حتی در مسئله عیب خو که وقتی میگه اینی عیب داره تو د تکبر مبتلا هستی تو د امزی مسئله شناخت تو در کوتاهی مونی د مسئله امزی عیبهای نقایص خو تو در کوتاهی مونی مگه آن واقعا ما کوتاهی کردم ما د غرور مبتلا هستم ما د کینه مبتلا هستم ما د غیبت مبتلا هستم ما د مختلف بیماریان که مبتلا هستم ما مبتلا هستم لیکن فقط د زبان است زنی من د میدان عمل نمایه کار انجام نمیده د میدان عمل نمایه کار انجام بده و جدی وارد شونه آیت الله انصاریان استاد عزیز بسیار یک جمله بسیار نازنین که است مگه شواهد تاریخی و شواهد یعنی امو انسان مشاهدات معلوم مشازونجی که انسان کم بور مشاهده کنه بسیاری از افرادها فقط د زبان که است قبول مونه که آن واقعا امروز مثال کے طور پر ما امروز آقای لیاقت بسیار خوب گپ زد بسیار بهترین کس گپ زد درباره خودشناسی بسیار خوب گپ زد یا فلان عالم بسیار خوب گپ زد یا فلان کتاب بسیار خوب گپ لیکای کده لیکن وقتی که د میدان عمل که استمایی وقتی که د میدان عمل مایی اونجا که است پایز مسوس میشه آیت الله انصاریان بسیار خوب که استم بسیار نادر افراد بسیار کم افراد به طرف عیبهای خود توجه مونه به طرف ضعفهای خود توجه مونه به طرف خود ذات از خود توجه مونه و برای اصلاح زو که است قدم بالمونه لیکن اکثر از انسانها اکثر از مردم جامعه ازمو معاشره ازمو طرف از چیز توجه نمیدم زو خاطر قرآن واقعا عجیب میگه ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والانس که ما ذرأنا یعنی خلق کدم جهنم را برای کثیری از جنها و انسانها برای کثیر از جنها و انسانها یعنی بسیاری از انسانها مورا به طرف جهنم مورا چرا که مو ظاهر پسند شده مو سهلنگاری مونی مو مسئله سطحی نگاه مونیم اگر ما فقط د زبان توجه کدم د عمل توجه نکدم پس بفهمین که ما طرف از صراط مستقیمی که باید قرار بگیرم و دنیا باید قرار بگیره واقعا زنی من دنیا باید قرار بگیره و این ایدئولوژی را باید دنیا متوجه شونه و این مسئله انسان شناسی را باید متوجه شونه معاشیز با باید متوجه شونه تب جا که مو از خول خبر مشی تب جا که مو امی مسئله کویچه را میگرم از منی علمدارود مو بور مشی موری روابط خور کدی شیعانی حیدر قرار کد دیگه پاکستان کز نامو روابط خور زیاد میتنی مو اینا را مو زیاد میتنی این امو اثرات اجتماعی شی اثرات فردی شی زنی من اثرات فردی شی بسیار زیاد کسته اثرات فردی داره لذا در مرحله بعدی وقتی که توخ کنی استیب بعدی که توخ کنی خودشناسی از یک طرف بعضی ای بسیار آسان میگیره طرفش توجه نمیده از طرف دیگر بعضی وارد از میدان نمیشه مگه اوه خودشناسی بسیار سخت است در حالی که اگر انسان در مرحله خودشناسی امو فرست استیب را طی کنه مرحله ازی که خود رو بشناسه مرحله ازی که معرفت نفس رو پیدا کنه برای ازی که ما زندگی حیوانیت نباشه این واقعا و سخت هم نیه بلکه سخت او کار است که وحشت انسان کی مونه ازی که این کار در نظرش سخت معلوم میشه در میدان عملی کار سخت نیه اما کار که است وحشت شکست انسان را زمینگیر مونه بسیاری از افراد ها میگن دنبال طلا د معدن نموره بسیار کم افراد ها موره معدن تلاش مونه چرا نموره چون اونها ایرا بعضی ایرا اکثریت ایرا خبره کی کاری معدن که برم دمنی معدن طلا را پیدا کنم یا جواهرات پیدا کنم یا الماس پیدا کنم خود یمزی فکر کی ما نمیتونم اینیش را خراب مونه و یک یأس و ناامیدی منی وجود چی پیدا میشه و کلانترین مسئله در راه رکاوٹ کی بعدا نال شاید بگم در خدمت شما که وقت بود امیه که انسان ناامید شونه که ما نمیتونم انسان ما خود پیدا نمیتونم ما خود شناخته نمیتونم اشکال اساسی و اما بنیادی ترین چیزی که انسان نمیتونه خود را بشناسه بنیادی ترین چیز او اینمی است که انسان عزم راسخ اراده مستحکم نمیتونه نداره یعنی اراده نمونه عزم نمونه
اگر انسان عزم کنه، اگر انسان اراده کنه که از سر امروز ما باید طرف ذات خود توجه کنم، در هر مسئله‌ای که مربوط به ذات از ما میشه، شناخت از ما میشه، ما مورم دنبال از او که مورم و تلاش منم تا خود پیدا کنم. بعضی از افراد هر در منیم زی استرالیا انسان میگن مون داکومنتری که تو مونه، بعضی از افراد که طرف شیعه کنورت شده، خودی امی بزرگوار تیجانی که می پیر هدایت پاگیا که از وهابیت اماد دمنی شیعه اماد وقتی شیعه انتریو مونه که تو چطور آمدی دمنی ازی شیعه مکتب شیعه انتخاب کردی؟ و اول نه منش گپ شمی بود که ما عزم راسخ پیدا کردم، ما رفتم تحقیق کردم، ما رفتم جستجو کردم، ما رفتم ریسرچ کردم، تب جا رفتم اما حقیقت را پیدا کردم. خب وقتی که انسان منش یک عزم نباشه، منش یک اراده نباشه، خب دنبال چینی کسی نموره دیگه، دنبالش نموره. در حالی که یک انسان که ما خود میگم امی وقتی که مثلا اینا لازم تیسیسی دکتریت مورم باید لیکایی کنین شمو دمنی 2 سال باید کمپلیٹ کنین، باید 1000 کتاب باید ما توخ کنم، باید 9 مطالب را باید ما دمنی تیسیس کو باید بیروم، باید ما موضوع باشه که در دنیا این موضوع لیکایی نشده باشه، هر موضوعی که موضوع به میچ کرده باشه یک قطره میچ کرده ما اور باید نشان بدم. 1000 کتاب را ما مجبور مگر نکدم مربور مونه. لذا امی که ما دزو هدف خو برسوم، دزو تارگت خو باید برسوم، ما باید عزم اراده ما باید مستحکم باید باشه، ما باید بچسبم د کتاب ها، ما باید بچسبم د منی سایت ها، ما باید بچسبم د منی مقاله ها، ما باید بچسبم د منی لایبرری که تاکي بور موضوع خو جمعوری کنم، پیدا کنم مطالب و یک موضوع بسیار خوب بدم تا که دیفنس بتونم. شما توخین د مسئله انسان شناسی ما میگه که هر کس اگر به طریقت یعنی یقینی متوجه شونه که یار ما واقعا خود رو باید بشناسم، زندگی خو مرا یک تیم میلاو میشه، زندگی خو مرا یک دفعه میلاو شده، ما خود دیگه نمیتونم 40 سال بعد 50 سال بعد 60 سال بعد دوباره تجربه کنم، متوجه شونم که در یورپ چیزی رنگ زندگی بود، در استرالیا چی رنگ زندگی بود، در پاکستان چطور زندگی بود، الان دوباره طرف از خود ما کسته توجه کنم. این سخت است زنی من برادرانی من. لذا در مرحله ازی که انسان میگه ما کار خودشناسی سخت است، نه، امو ذهنی وحشت انسان نمیله، وحشت ذهنی نمیله که انسان بوره طرف ازی کار بوره، در حالی که باید بوره ازانی من برادرانی من. این مطالبی که ما بسیار مختصر کردم، خب مطالب زیاد بود چون که علی اینا گفته که نیم گنجه، ما این مختصر یکی زودتر میگم، امیدوارم که برادران از مو کم ذره منی خو یک اندرستندینگ پیدا کنن. امی تایم از مور کم سے کم 40 منٹ 50 منٹ بیدی که اگر ما د 40 50 منٹ تنیست مطالب خو بیان کنم خوب، اگر نه خوب مو نیم گنجه آدم بیان مونه، لیکن مطالب مهم است از زنی من. ما حیف ما که مطالب از دیت از مو شمو بوره. رکاوت ها در رای خودشناسی چیه؟ انسان چرا نمیتونه در زیر کسته قدم بیله، در زیر پرشی کسته قدم بیله؟ یکی از مهمترین عواملی که در علم اخلاق بیان شده، علما بیان کرده، عرفا کسته بیان کرده، او از زن من خودپسندیه. کلانترین رکاوت انسان را که نمیله طرف عیب خود توجه کنه، طرف عیوب خود توجه کنه، طرف ذات خود توجه کنه، طرف شناخت خود توجه کنه، او از زن من برادرانی من امیه که انسان خودپسند است، انسان انا پرست است، انسانی که میگه ما منی ما غلطی نیست، ما منی ما کسته اشتباه کسته نیه. و امو مضرترین ضررترین چیزی که انسان نمیله ده مقصد نهایی انسان برسه، انسان خودپسند است. شیطان هم خودپسند بود، خودپسند که تکبر که غرور اینا تقریبا یک چیز مایه، اینا که یک چیز مایه. نه، انسان خودپسند واقعا حتی در منیم مسائل دنیوی هم نمیله که انسان مسئله خود حل کنه، مسئله چی خانوادگی باشه، چی مسئله گروهی باشه، چی مسئله سیاسی باشه، چی مسئله حقیقت که ما در حقیقت برسیم. وقتی ما کدی قوم پرستا بیسمونم واقعا اونجا ما حیران مونم، یعنی ما بعض اوقات گنته ها سوچ مونم دبرشی که یار ما خو آمدم درباره زی کلیپ دادم که خدایا ما عقوبت از مور به خیر ختم کو و عقوبت از اونایی که خلاف دین و خلاف مذهب و خلاف تشیع که سرگرم است عقوبت نر به خیر ختم کو. یک دعا ما امیر گفتم، یک امی دعا گفتم برای امزی چنانی که سوا ویلا شروع شد که یادم حیران مونم. ما زو با سوچ کردم وقتی که این مطالب رو خواندم انسان د خودپسندی مبتلا است. چرا انسان د خودپسندی مبتلا میشه؟ این خود یک علت یک علایده بیس است، لیکن یکی از علتایش میه که ما در شروع نسبت به ذات خود قومت که گفتم ما سهلنگاری مونم،
ما ټک کسه خود خسر بندازم لذات دنیوی که استمر نمیله استی منیز ما یک ماده و ملکه پیدا میشه در علم عرفان میگه ملکه یک تفسست عادت از عادت کی بال رفت ملکه اصطلاحات یاد بگیرین زنی من ملکه جور میشه نه ملکه نه یعنی کوین ملکه یعنی عادت بالاتر از بعد ختم کدوش بسیار مشکل است که انسان اگر خدا نخواسته 40 سال 50 سال اگر بال رفت از بعد بسیاری از عادت ها ملکه جور میشه هر چی تو اونها رو کم کو هر چی تو اونها رو بگی ایره اله بدی اله داده نمیتونه اگر تو در جوانی خود هرس مبتلا بودی اگر تو در جوانی خود جنسی مسائل کست مبتلا بودی در سکس مبتلا بودی در شهوات مبتلا بودی اگر 40 سال بعد تیر شونه تو کم نمیتونی و امام محمد باقر علیه السلام گو عادت یو کسره ملکه زوره کی ملکه جور شده مو عادت یا مکار دمونی وجود انسان اگر تو ختم کنی از معجزه کمتر نیه از معجزه کمتر نیه لذا این خود پسندی انسان را دوله به مبره که عادت بد برای انسان کسته ملکه جور میشه و انسان را نمیله قدم بال کنه به طرف ازی که خود کسته بشناسه امام محمد باقر علیه السلام میفرماید که 3 چیز پشت انسان را کسته میده مونه میشکنه کسته 3 چیز کسی که عمل خیری از خود زیاد کسته کسی که عمل از خود کسته عمل یعنی ببخشی تلفن آمد امام محمد باقر علیه السلام میگه 3 چیز پشت انسان را کسته میشکنه یک که عمل از خود زیاد خیال کنه ما واقعا چقدر عمل انجام دادم ما کارهای خیر پیش است ما در کارهای قومی پیش است حتی کسته دروغم کسته موگه کسته حتی کسی دروغ هم موگه گناه از خود کسی فراموش کنه گناه از خود فراموش کنه و آخرش گرفتار خودپسندی باشه انسان در خودپسندی کسی مبتلا باشه عامل دیگری که پس لذا یک خودپسندی انسان نمیله که خود خورا بشناسه مباحث زیاد بود ما در مختصر مونم عامل دیگری که سبب میشه انسان از نقایص از خود غفلت کنه و آمادگی چندان پیدا نکنه که خود را بشناسه یا حقیقت خود را بشناسه یعنی میگه که اگر ما برم به طرف ازی کارهای مزدیشت خود پس از بین برم نیاز به زحمت داره نیاز به تلاش داره که ما گفتم قبلا ما که اشاره دادم انسان واقعا او انسان میتونه در کارهای کلان کسته برسه و در مقاصد برسه که زحمت واقعا کنه یعنی اگر زحمت نکد اگر دمزو تلاش و کوشش نکد میگنی که دزو اصلاح از خود کسته فیل میشه در اصلاح از خود کسته رسیده نمیرسه تسکیه کسته نمیتونه واقعا استاد از ما میگفت نموشه که ما بگم که یک دونه گام دخالم گفته باشم یک انجکشن بگیرد اینجاگی خوب بزن بگی ما از بعد مثل آقای بهجت شدم یا مثل آقای فلانی شدم نه زحمت میخواد تهذیب نفس واقعا زحمت میخواد ریاضت زحمت میخواد تلاش میخواد بعضی از خاطر عزیز زحمت چون که زول به دنیا پرست هم است خودپسندی است اینا تمام عوامل یک جای شده یک عامل جور انسان نمیله دنبال تلاش بوره دنبال سعی بوره دنبال کوشش بوره خب در نماز صبح مشمو بال نمیتونیم دیگه در سری وقت بازیا خب چرا بال نمیتونیم تو زحمت داره دیگه که او ویل خاو کسته کی خاو خود بره خراب کنه که او یک اگر ما بشم خاو موپره خب نموره دنبال چی جوان ها یا اونایی که دغه میزی چیزا نیسته لذا مشمو عادت کنی بیزی که منی خو یک مو انگیزه عادتی زحمت رو باید پیدا کنی عادت تلاش رو باید پیدا کنی سیاسی کی زوریا مونه خب زحمت میکشه در زو مقام کی میرسه حتی مقام دنیوی کی میرسه زحمت کسته میکشه واقعا یک دونه مدیر آقای مدیری کی پرودیوسر هم است وقتی اینترویو گرفت که تو اینقدر پیسه دار شدی و قدر تو در کلان مقام کست رسیدی گفتم تاریخ زندگی خور بگی گفت ما یک لقمه نان هم نداشتم که ما یک لقمه نان پیدا کنم از زحمت از کوشش ما تنیستم دمزی مقام کست برسم کسی که حوصله و تحمل نداشته باشه حتی در مسائل خانگی حل نمیتونه کسی که برداشت منیش نباشه منیش صبر و بردباری نباشه او در مسئله خانگی خو مسائل گروهی خو مسائل سیاسی خو حل نمیتونه یعنی من مثلا منی مسائل گروهی اگر انسان بینگر نخو منی گروه مختلف افرادها هست مختلف نظرات میزنه ما نظرات که بیان منه ما اینجی باید منی تحمل پیداش نه که طرف مقابل مدارو چی مگه منطقی مگه غیر منطقی کیسه گپ میزنه ما باید تعامل کنم
انسان پسی خودشناسی از خود خود نموره و قد خود کسی پیدا نمونه. از او بعد که وقتی نرفت، وقتی که تلاش نکد، سعی نکد، از او بعد دمنی مقصد خود نمیرسه و مقصد خود نرسید دمزو ابتدا احساس شکست من توجه کن. احساس شکست من. انسان که طرف سعی و کوشش نکد در زندگی خود، در هر مرحله زندگی خود احساس شکست من. و ما در زندگی خود بسیاری از افراد ها دیدم، دمزی قوم دیدم از من شروع درس ها نمیخوانه، درس نمیخوانه، 14-15 گنته درس باید بخوانه. طلبه ها را میگم لازم نیست که کویته والا باشه، غیر باشه، کلا ما همیش دیدم دقیقه تا خو کرونا هم است آدم میگرنه واقعا باید بخوانه، 14-15 گنته بخوانه، نمیخوانه 4-5 سال 10 سال که تیر میشه، میگنه که یک نفر چی رفت دکترت رسید، یک نفر رفت کجا رسید، احساس شکست مونه. احساس شکست کد قمر اله میده تو تامونه یا فلان جای موره دی یورپ موره فلان موره و از بعد زندگیش که میگنه یار فلان نفر دنزی مقام رسید، فلان نفر دنزو مقام رسید. بس یک منش یک احساس شکست که پیدا شد، احساس کمتری مبتلا میشه. احساس کمتری مبتلا شد و امی احساس کمتری کوشش نه احساس برتری، از بعد تکبر مبتلا میشه، از با سبب مشنه که ای دوباره د خودشناسی خود نرسه، دوباره دمزو مسئله اتا دنیوی مسئله خودم زی خاندوی خود که نرسه بوره کتاب بال کنه بابا ما د قوم اگر سستی کدوم، ما اگر د زندگی خو ما سستی کدوم، اگر ما د دیگه فیلد های زندگی خصوصی کدوم بیا میحال ما اگر موقع میلام شه ما امر جبران کست کنم نمونه. احساس شکست که من انسان پیدا شد، از او بعد گندی از خود خوره، از او بعد هم کشی از خود خوره برای دیگه کست میندسه. یک مشکل دیگه ای که مختصر عرض کنم که انسان طرف یعنی چیزی خوب کست خودشناسی خو که نموره و اغلب یعنی بسیار اکثر مواقع که مو مینگرنی بسیار اکثریت کسته او توجهی به نقایص از خود خو نداره. یک دویم دیگه بعض از افرادها توجه داره که ما منیم ضعف ایمان دارم، ما نقص دارم و ما باید برم مسئله روحی خو حل کنم، ما مسئله اخلاقی خو کسته ما باید حل کنم، ما باید مراقبت از خود داشته باشم، ما باید منیش یک احساس مراقبت کسته پیدا میشه. لیکن بعضم کسته د یأس و ناامیدی گرفتار میشه. چرا؟ چون که از من نمیتونه زود د منی هدف خو برسه که شو آغازم ما گفتم که ناامید مش نزوریه، در حال که انسان باید ناامید نشه. آیت الله تحریری بزرگوار استاد عزیز از مو گفت که انسان نباید ناامید شونه، شیطان ناامید کده موره. احتمال داره که انسان بعض اوقات بگه ما امشب نماز شب میخوانم، صبح صبح نماز صبح قضا شونه. شیطان اینطور انسان ناامید مونه. حربه های شیطان باید مو بفهمیم. انسان میگه ما زیبات نماز ما سری وقت باید باشه، میگنی که نماز قضا میشه از آخری وقت نماز میخوای بخونه. اینا هم شیطان که انسان ناامید مونه. دیدی بعض اوقات انسان از مجلس امام حسین علیه السلام میخوای برشونه، مجلس گوش مونه، گنت گوش مونه، درباره خوش اخلاقی خانوادگی گپ زده شده. همین که در خانه مور میرسه بدترین بد اخلاقی را امون روز که مجلس درباره خانواده گفته شده اون روز این بد اخلاق در خانه بد اخلاق مشامیم، مرد بگر یا زن بگر. این چرا؟ چون که شیطان میخواد تو خراب کنه. در راه خودشناسی این کلانترین رکاوٹ امی یأس و ناامیدیه. مو باید ناامید نشیم. افتو خیزان کسه داره تامو پری بالچو هی توبال انسان را کوشش انسان میرسه دمزو جای خو یک روز و از بعد احساس لذتی مونه که نه بچه ها احساس لذت داره، نه او امیرها احساس لذت داره، نه او نه که د کاخ و محل شته اونها احساس لذت داره، هیچ کس هم کسته نداره. مطالب زیاد بود، ما بسیار مختصر کردم، امیدوارم که زیاد از بعد موبیتنی مطالب را صحیح کسته بیان کنیم. ما فقط دو داستان در خدمت شما عرض منم که انسان طرف از خود بعض اوقات چرا توجه نمیده. واقعا مو اهمیت از چیزا باید توجه کنیم. معرفت نفس کو باید پیدا کنیم که دایرکت رابطه داره کدی رابطه شناخت خداوند متعال. مگه د جنوبی اټلی کسته جنوب شي کسته یک قسم د فارسی مگه عروس دریایی، یعنی یک قسم ماهی است که عروس گفته میشه، یعنی بسیار خوبصورت است. ایرانی ها مگه عروس ایرانی، عروس دریایی. بنامی کسی د انگلیش دخل میگه مودوز مگه شیر خود چیم تر است.
و در منیمزو دریا مگه حلزون هم موجود است. حلزون اون یک قسم دیگه جانور است. حلزون که است پوستشی بعضی مگه بسیار سخت است. مگه این عروس دریایی حلزون را مخره برایش حمله مونه. امی که مخره در منی شکم شکی مورا این پوست از این مگه چون که کلوفت است یک قسمی از حلزون است. حلزون ها تمام مختلف قسمه داره. ایره که است یک گمری دکتری که تحقیق کرده در منی اشلی جنوبی اشلی او بیان مونه داره. این که است قرد مونه ایره. حلزون قرد مونه. پوست حلزون یک قسمی حلزون که است مضبوط است. وقتی که قرد مونه حلزون که استش دغمش نمیشه. در منی شکمی از عروس دریایی که موره استی از امزو شکم شی امی عروس دریایی را حلزون خورده موره شروع مند به خوردو مخرشر. او زمانی که حلزون سر خور از منی وجود امزی عروس دریایی که برمونه امزی جانور دیگه که حلزون خورده دیگه زنده نمانده. یعنی از درون حلزون این مایه را مخورده در حالی که این او را خورده مو میترستی بزنیم. درونی از خود متوجه نمیدیم. درونی از مو که است حلزون ها موجود است. درونی از مو که است خیال های بیهوده موجود است. درونی از مو گمان های بد که است موجود است. درونی از مو غرور ها که است موجود است. درونی از مو حسادت ها که است موجود است. درونی از مو قوم پرستی که است موجود است. نعره های قوم پرستی موجود است که از درون مر خورده ریه و ما متوجه نیستم. یک زمانی سرخور که است متوجه منم که واه ما خو نابود شدم. ما خو رفتم دلینی ایتیستا که است قرار گرفتم. ما دلینی افرادهای مذهب انا دشمن از مذهب عناصر که است ما قرار گرفتم. ما در دامن باطل رفتم شیشتم. ما هیچ خبر نشدم. چرا؟ چون که ما زوال ابتدا طرف از خود توجه نکردم. حلزون حسادت ها غفلت ها که است مرا خورده و مرا نشته که ما فکر خوره خودشناسی از خود خوره ما رشد که است بیدم. زمانی امروز زی است دنیا که د خود خو باید واقعا ما د بریزی موضوع تقریبا حدود 100 مقاله پیدا کردم. افسوس که مردم د زی موضوعات انترست نداره از که ما سخت موضوعات را بیان کنم. امدوم د زی داستان ها که مطالب را بیرسندنم که تا متوجه شونه. یک چیز دیگه ای که بسیار زبردست حکایت است. حکایت داستان اصلی نه حکایت. بادشاهی که استم که یک زمان بود دو دانه شاهین به دست آورده می که باز مگشیره. شاهین به دست آورد ایره امو مربی دربار داد که اینا را سنبال کو تربیت بیدی که یگو قد رفته شکار که رفتی بس ما دو دانه شاهین از خود خورم مپرم. چند روز بعد یک چند مدت بعد بادشاه مگه خب بیا بار شکار که شاهین ها رو بیرو ای مگه بادشاه سلامت بسیار معذرت میخوایم یک شاهین پر میزنه یک شاهین چی پر نمیزنه. آر چی حرکت میدم بریم ز شاخه درخت که شیشته شور نمخره. بادشاه بی خیران موشه تعجب مونه هر کس کوی مونم که بیا علاج از شاهین از مرکنه ما کلان انعام میدم ای امو آدم را. یک دفعه که توغمونه او شاهین امباس درو د حرکت هم درو منی باغی بادشاه درو پر میزنه. مگه برو نفر پیدا کو که شاهین از مرا علاج کد. واقعا او جادوگر است او معجزه گر بوده او کی بوده. او نفر کوی مونه این نفرانه ترس خورده بیچاره که شاهین را د پرواز آورده. مگه که چیکار کردی تو جادوگر هستی؟ این بیچاره دستایخ میگیره مگه بادشاه سلامت ما یک چیز میخوایم بگم. بسیار ساده بود که این د پرواز ما د شاهین. گفت چیکار کردی؟ گفت این برای امزو شاخه که شیشته بود ما او اره کدم میده کدم. تب جا که شاهین فهمید که ما پر دارم ما باید پرواز کنم. لذا ما اصل بنیاد زوره که است ما کٹ کدم تا او پرواز کنه. مو شما میترستیم از زنی من. مو باید د بریزو شاخه خود غرضی از خود شیشتیم. مو د زو شاخه خود پسندی خود کشیشتیم. مو د زو شاخه که ما نمیتونم طرف خود شناسی خود حرکت کنم اور باید حرکت اور باید منچیکت اور باید قط کت تا ما پرواز کست کنم ماننده ازی شاهین ولی. لذا امیدوار استم از زنی من که مو شما طرفی ازی سمت کست باری به طرفی خودشناسی خو قدم کست استقبال کنی. موضوعاتی ما چی کنم موضوعات را که ما بگم 2 رکعت نماز شب قدر کست تو بیخوان ما نفهم که درو ما هدف ما چیه. ما کیستم اصلا ما 100 رکعت نماز بخوانم. ما زیارت های عاشورا بخوانم. ما نماز جعفر تیار کست ما بخوانم. اعمال ها را ما انجام بدم. در ابتدا ما نفهمم که ما درو که ای اعمال انجام میدم. برای چی انجام میدم واقعا؟ برای اینکه ما برم بهشت برم فقط.
یا برای که ما بر مسائل دنیوی خور مشکلات خور کیسته حل کنم بابا ما قرضدار هستم فلان هستم که روز ما در خدمت ما گفتم که انسانی کامل وقتی که اهل بیت متوسل میشه او عاجات چیم که بسیار وسیع میشه، عاجات چی بسیار بلند میشه، خاص چی از خداوند متعال بلند میشه، نه خاص از که خدایا مر که گاڑی بدی، مر خانه بدی، مر پرده بدی، مر قرضداری می که ختم کنم. لذا مطالبی که امروز در خدمت شما گفتم خلاصه شی است که زنی من مو باید سهل کار را نگری پیش، یعنی سهلنگاری نکنیم، سستی نکنیم، کمر همت را بسته کنیم نسبت به خودشناسی از خود کو. هر موضوعی که ما گفتم تیسیس ولی باید بور تلاش کنی، کتاب ها را باید بخوانی، تب جا که تو موری دمزو هدف کو کست موری مرسی واسطه هم کده زیاد از خدا باید مدد بخوایی. ناامید انسان باید نشنه. انسان امی که دمنی از خود توجه کد که بابا ما درو گبی فلان کس را گوش نمونم درو معنیش ایست که ما در خودپسندی مبتلا هستم. باید بوره علاج خودپسندی را پیدا کنه که علاج خودپسندی چیه، علاج اوجب چیست. تب جا که زنی من انسان میتونه دلیل پرچی قرار بگیره و او بلند معارفی که اهل بیت علیهم السلام گفته و او عرفان مطالب عرفانی که بزرگا و آیت الله بهجت، آیت الله فاطمیه، آیت الله تحریری ولی انسان ها گفته انسان میتونه است او را در نماشه خو باب شیر باز کنه. مو نمیتونیم چون آدم نمیتونه که مخاطبین آدم دزو سطح نیه. انسان ها اگر میخواه از مستاق ولقد زرعنا لجهنم کثیر من الجن والانس ازی میخواه بور کنه خود خوره ازی زیر زی آیه که ما خو مستاق زی آیه قرار نگرم، مستاق از جهنم نشنم، ما باید در مرحله اول خود خو بشناسم. اگر ما خود خو شناختم خدا را شناختم. من عرف نفسه فقط عرف ربه. امیدوار هستم که زنی من خداوند متعال مور توفیق بده. مطالبی که امروز گفتم کاش یک روز پیش اگر مرا گفت که باید 30 منیت ولا تقریر مکدی ما مطالب را جمع جور مکدم و مطالب را او که ما امروز میخواستم بیان کنم در دل ما کسته نشیشت و امیدوارم که دیگه دفعه مو اتمن بیتنی در امزو مقرر وقت خو مطالب را ختم کنی. خداوند متعال تمام از مورا توفیق بده که مو خود را بشناسی و طرف از چیز سعی و تلاش خو کسته زود سے زود مو شروع کنی. خدایا به حق محمد و آل محمد امام زمان را از مرازی و شاد بفرما، به ظهور آقای مو همراه با آمدگی تعجیل بفرما. اونهایی که مور جوین کدن، اونهایی که مور توغ من نزیبات خدایا حاجات از نارا برآورده خیر بفرما. مجلس و ای جشنی یا ای پروگرامی که در خانه هر کس منعقد شده انعقاد شده خدایا مشکلات از نار اضافه بفرما، مشکلات از نار حل بفرما، روزی از نار کسته اضافه بفرما، وسعت روزی اونها را بدی، مریضای شفا بدی. برادران از ما که ما این پروگرام انعقاد منن زحمت میکشن خدایا اینها را به توفیقاتشان اضافه بفرما. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.